عزیز خوش آمدین به برنامه امروزی ما و گزارش امروز ما. خدا کنه که خوب باشین و صحتمند. امروز آمدیم نزد یکی از خواهرای ما که اینا مهاجر هستن، بیچاره هستن، مسکین هستن و از زبان خودش میشنویم که خواهر ما چی گفتنیا داره، درد دلش هم میشنویم یک جا با هم. سلام خاله جان. سلام علیکم. خوب است جان تانجور بخیر. ما غریب هستیم، ما مهاجر هستیم، ما نادار هستیم، ما اردم شهید هستیم. ما اشتکای ما تکه از پرچه از گشنه از کسی نان نمیافه شاخه میکنیم، اینی بوجی پلاستیک داری ما کش میکنیم، اعلام میکنیم تشنا به سرششتن نیست، صابون نیست، او نیست، او عدل شاروالی به کدام سرد اشتکاکا میاره نداریم، ناچار هستیم. هر کمکی که از هر جای میشه به ما هیچ کمکی نمیرسه. خواهر جان از کدام ولایت آمدین و چی مدت میشه که شما اینجا آمدین؟ ولایت قندز آمدیم، مدت 3 ماه میشه نمیشه خاک میخوریم، دیگه چیز نمیخوریم، کس کمک به ما نمیکنه. اگه یک توته چیز میایه چور میشه، کل مردم گشنه است. باز به می خصوصا همین منطقه ما هیچ چیزی نمیایه، هیچ چیزی نمیاد، نه نماینده حلال داریم، نه چیزی حلال داریم، نه کدام فسق فساد داریم که به ما کسی کمک کنه. چند تا تفلک هایت هست؟ 6 تا طفل داریم. پدرشون کجا هست؟ پدرشون شهید شدگی است، عبدالمجید نام داره، پلیس بود. به این خیمه در این هوای سرد دیگه واقعا زندگی سخت است خاله جان. باز چطور میکنین خیلی تفلکا را چی میتی که میخورن؟ شوی نمونی ما سماوات داره اونجا کمک همو قم میکنه بر ما. اگر کدام زره لوای سره کشتکا بره یکان چیز میز برشان بده بشینن، یکان تا مسلمان تیر شوه یکان چیز بده دیگه. در این منطقه کلش غریب است، به هیچ کدامش کمک نمیشه. همسایه داریم که برابر ما گشنه خو میشه، نان نمیخورن، گشنه خو میشن، شوارا گشنه تیر میکنن، نان قیگک میخورن، قیگک میمونی، کشتکای ما گشنه نماره. مشکل ما دیگه از این چی شوه؟ ما را چرا نمیبره به ولایت های ما؟ سر ما چی گپ است؟ کلگی از هر جای میگه کمک میه، این کمک ها کجا میره؟ به غریبا خدا داده نمیشه، به بیمردا خدا داده نمیشه. ما کجا بریم؟ ما چی بکنیم؟ چی بخوریم؟ صبح بخوری در فکر چاش رسی، چاش بخوری در فکر شب هستی چی بخورم، شب گوشه تا دیگر بالا چی میشه؟ یخم میزنه، تایمام میزنم، نماز میخوانیم، دلتان باور میکنی، دلتان می دستوری ما را میشویم، میایم تایمام میزنیم، در خاک نماز میخوانیم که یکی به دیگه نمیسی اثرای که نیجه هست میگن که چی بکنیم؟ دعای ما را دعای کی گرفته؟ دعای ما چرا قبول نمیشه؟ اشتکای ریزه شما دعا کنیم، چی بکنیم؟ خود دیگه از این کده مشکلات دیگه چرا غم هستم؟ جهان چرا غم با ما کمک میکنه که هیچ کمکش به غریب نمیرسن؟ اگر نماینده شکایت کنیم البته ما رو جوری میکنن، میخورن در این منطقه، با ما هیچ چیزی نمیرسه. چی بکنیم؟ شما مشکلات ما را درک کنین، به جهان برسانین که این مردم غریب کسی چیز نمیتن. هر کی که مرد داره، هر کی که 420 زن من میتونه، غریب نمیتونه. غیر صدر به ما همیشه یک زن خیاط کمک کرده، صدر به دیگه کمک ندیدیم. او را ما پیشش تا اونجا رفتیم گفتیم بتک چه دار هستیم. پس چی بکنه؟ خوشاور نمینیم خودش بیچاره چی است؟ اشتکدار است، چی بکنه؟ یک سماوات چوب هم اوس پلاستیک جمع کشتکای ما، اشتکای خودش چیز چای میکنه، قبا او میشه، قبا ما میشه. تا کی بکنه؟ تفلک خورد چند ساله است خاله جان؟ نمی است، تفلک خورد می 6 سال است. خواهی چی بکنه؟ ای چی بخوره؟ با ای کی چیز بیته؟ خواهی چی مشکل است دیگه؟ مردم چی بخوره؟ مردم چی بپوشه؟ شما همیشه خواب کردن میتونین زیر زمین چوبتا میکنیم، داریم و پلاستیک بنت بوجی کل ما خواب میکنیم. هفته هم که نوک میزنه ما نمیخیزیم، اینا به همسایه ما معلوم است که دینمیشه شیشتگی هسته. کمپل لیافچه چیزی نیست دیگه. این رقمی چیزا کاس از اونجا خیمه میاریم، اینجا قطعی اینجا خواب میکنیم. دو تا مثل خونه کمی باد پکواری کش میکنن از سر کمپل. یعنی بوجی در روی ماست، بین همسایه ما معلوم است، کل همسایه ما غریب است، کلشان غریب است. اون زن بیچاره ملادار است، گرم نمیآید. گفت ما هم بیایم امشب قصد شما خواب کنیم، صاحب می خیمه خیشای ما بود. گفت دیگه خود جای نیست دیگه چی بکنم؟ بیچاره او هم از ما بدتر غریب است. نمیشه. 6 اولاد اونمو مسلمان هم داره که دخترکایش نیمچه جوان از 2 تا بچگک داره. این میال روز ما را او داره.
ما دیگه چی بگوییم؟ از این که زیاد چی بگوییم؟ میگیم خبرنگارا میاین، نطاقا میاین، کسی به ما چیزی نمیده. باز خاله جان اینجا بعض اوقات که طفلایات شما مریض میشین، آب نیست، نان نیست، باز کجا میبرین؟ اونجا کلینیک میبریم، این نقصه دوای کلینیک میبریم، 2 تا گلی میده خلاص. تا 12 میباشه، بعد ای 12 تا ساعت 4 گم میشه. خیمه اونجا بود، ای دست موش روز نداشت، بردم اونجا شو میایم میشه خو میکنم اونجا خیمه مزنه. دیگه چی بگوییم؟ مشکل نه کسی دوا صحیح میده نه دیگه. تا 12 بجه میباشه، بعد ای 12 بجه کسی را نمیبینه، همون میباشه خلاص. ای در منطقه به غریبا چیز نمیایه. اما دخترک کلانتان چند ساله است؟ 13 ساله است. امی کلانت است؟ اولاد کلان است؟ اولاد کلان ما هم یک تا دیگه در کلینیک 6 دختر دیگه است. 16 ساله. دخترک است؟ 16 ساله قطع یک بچه دیگه در کلینیک برده بودم که برشان دوا بگیرم. دستکش هم پاره سوره بردیم که دوا بگیریم که پا چرک نگیره، میکروب نگیره. این مشکلات ماست دیگه چقدر بگویم. هموطنای ما که میبینن خود تا برنامه ما را امی لحظه بیننده هستن و اونایی که میتونن شما را کمک کنن، چی گفتنی داری برشان؟ گفتنی ما همی است که کمی کمک کنن که تا ما را از همی جمعه برن، از فقر و گشنگی و بیچارگی و مریضی برای همی از دیگه کمک بشر دوستانه کنن که ما را ببرن. میگه تا که کمک به شما کسی بیاره به ما خبر بتین که بیاره کمک کنه که به موتر به شما بگیریم که شما را ببره. دیگه خیری از او میشینی بشینی میشینی برای برین، نه پول برفتن داریم نه جای بشیشتن داریم. دیگه چی بود؟ این اولادکایت وقتی که در ولایتتان بودین مکتب میرفتن؟ مکتب میرفتن، مکتب میخوانده، یک نمیخوانه دیگهش مکتب میخوانه. حالا میجا به درس و به سبق قرار هستین دیگه؟ شب تا صبح پشتکای ما خو میته میگم ذکر بگوین، دعا بگوین، خدای پاک به دادتان برسه. بچه‌م گپ مفت نزنین، الله بگوین، استغفر الله بگوین، توبه کنید، خدا توبه ما را قبول کنه. در اینجا نمیریم، هم دردم ملامت خلق شد. دیگه چی بگویم؟ بزرگترین آرزوی چی از خوراکم؟ بزرگترین آرزوی ما همی است که وطن ما آرامی شود، خدا دیگه کسی را مهاجر نکنه. خدا طفل ایج مسلمان ها مثل طفلای ما واره زیری تا پلاستیک در این هوای سرد خونته. دیگه چی آرزو داره یک مادر که اولادش آرام باشه، خانگه کش گرم باشه، زیر لیافه که گرم پالی مادر خود خو کنه. انتقال بده خب بریم در وطن ما که آروم شویم دیگه. اگر وطن ما چیز نداره، خانه کرایی گشت هر غریبی باشه خب 4 دیوالی خواست. خب ما چی بکنیم؟ ما چاره چی داریم؟ یک نهاد زنگ داده بود که برای شما کمک میکنیم، خانه میتیم چیز. حالا ما گم شد هرچی که زنگ میزنیم میگه ای جمعه دیگه جمعه ای جمعه دیگه جمعه شما را باز ما اینجا کم جور داریم، به شما خانه میتیم، به شما چیز میتیم. گم شد رفت. شما را داره. خلاص. شوهر چطور وفات کرد خاله جان؟ پلیس بود در حوزه 2 قندوز در قماندان قنداقا میگفتن در جنگ شد. زیاد وقت میشه؟ نه دیگه یک 6 ساله شد، 44 روز بعدش پیدا شد. بعد از فوتش 44 روز بعدش پیدا شد. در می زمان تو بیچاره بیوداری و اولادداری که تنها خودت زندگی را پیش میبری؟ نداریم، یک تایی بر ما هست و بیچاره بر روز روزگار خود است. هیچ بنمی خداست دیگه، روز میکشه تیر میکنه. مرده در یک رو میره، صغیر پرورد 1000 را و 1000 مشکلات سر میخوره. چی بکنیم؟ چاره ما چی است؟ این دخترکت مگب میزنی خواهر جان شیرینم؟ صنف چند بودی خوراکم؟ 6 7 میشه. 6 بوده. کدام آرزوی بزرگی که در دل داشته باشی؟ چی آرزو داری؟ آرزوی ما ما را به خیر ببره خانه ما. ما آرزو داریم گرم خو کنیم، در خانه ما باشیم. اینی پلاستیک داریم ما به همسای ما معلوم است، همری پلاستیک داریم ما کش کردگی شو که میشون چوبا را کش میکنیم. با بیچاره میشه قوم ماست خو میکنیم. بچه که کلانی از او هم یک 14 سالگه کس کلان نیست، خو میکنیم. مردی از او هم بیچاره در قندز غریب کار است، چیزی نداره، اینی میشه برابر ما خو میکنه. بسیار یک زن دختر مامای ما میشه بسیار خوب زن، بسیار مهربان است.
خب خاله جان، مردمای دیگه که امی خیمه و خیمه یکی به دیگه دلسوزی میکنه کسی که چیز داشته باشه، یکی به دیگه کمپ، البته یکی رو بیاد پولید خواب بکنه دیگه کسی با ما کمک نمیکنه. دیگه چی بگوییم؟ تشکر خاله جان، درد دلت شنیدیم. انشالله خدا بزرگ است. هموطنای ما که میبینن و اونا میتونن شما را کمک کنن، انشالله که روز برسه بخیر که به وطنتان برین، به گفته خودتان به ولایتتان برین، این تفلکای درس بخوانن و دست خودت بگیرن بخیر. انشالله که این روز هم تیر شدنی است. خیر باشی، خیر ببینی. شما هم غم دردی میکنید. تشکر از شما، از او بیادر که فیلم برداری میکنه تشکری میکنید که همه قدر دل ما را گوش کرده. اینجا هیچ کسی گوش نمیکنه، درد دل یک غریب هیچ کسی گوش نمیکنه. میگه بره اقا غریب است، اقا غریب است، اقا مهاجر است که است فکر کدامت باشیم. ما درد سر شده به ما نماینده میده، نماینده کلام خود می. چگه نام چی است؟ بیبی زهرا. بیبی زهرای قندول. بیبی زهرا، در دلت یگان وقت چی میگرده؟ چی باید داشته باشی؟ کجا بری؟ مکتب دوست داری؟ خوش داری مکتب؟ نه خیر. ما را بخیر ببره که گرم شه. گرم شه. صحیح گپ بزن، بلند گپ بزن جان خانم. ما را بخیر ببره و گرم شه. بگو ما را یک جای گرم ببرین. بگو ما را یک جای گرم ببرین. اولادای شما خب بگو گرم خواست، ما زیر پلوسی خواستیم. بگو نامک چیست؟ سارا. سارا جان. سارا جان چی میخوایی؟ یگان وقت چی آرزو میکنه دلکت؟ آرزویم است که ما را در وطن ما برسانه. میخوایم گرم نرم در خانه ما خواب کنیم و دیگه خوار بیادرم گشنه هستن نباشن و دیگه میخوایم که در وطن ما خواب در وطن ما برسیم. ما را کمک میکنه که آرام باشیم، در یک جای گرم نرم خواب کنی. سارا اگه که شیرین ما یگان وقت جگر خون میشی سارا جان؟ چی وقتا زیاد جگر خون میشی؟ مادرم که گریان کنه و جگر خون میشه، نان که نفهم چیز نفهم جگر خون میشه. دستکایت چی شده؟ درقیده از خنک و از خاک و گرد. خو خاله جان، آرزویی رو برات میکنیم که بخیری همه تفلکایت مکتب برن، مثل سارا جان با گفتیش که یک جای گرم و نرم خو کنه. حتما اینجا خو سرد از خام خود دیگه از خیمه است و در ضمن شما چیزایی که سرش خو میکنی نیگه ناراحت شده. وقتی که تو گریه میکنی میگه من ناراحت میشم، مادرم که گریه میکنم. پایان میره و شبی پایان میره و روی فرش پلاستیک میمانه. با این کمپل شو کشک و بالا بازی ها را خوابیده بالا باز خواب با خود تکی خواب میبره که اولادت نارام باشه. با این جای سر صدای موتر ای دوای اعصابم میخوریم هیچ توصیل نمیکنه که خواب ببره. مشکل عصبی هم دارم، هیچ مشکل دارم که شوا را روز میکنیم. خدا بزرگ است. دوستان عزیز، تشکر از اینکه بیننده برنامه ما بودین. اگر شما میتونین که این مادره که بیوه است، شوهرش وفات کرده، 6 تفلکایش است و همش دخترکا هستن، بچگکش خورد است، بچگکاش نانآور نداره، مستحق کمک و یاری است. چه خوب است که ما و شما دست یک دیگه خود بگیریم و به اینا کمک بکنیم، ام با آخرت خود ام به زندگی خود داشته باشیم یک چیز نزد خداوند که خداوند خودش به ما و شما وعده داده. امو مقوله است که میگه تو به مخلوق من نیکی کو که من به تو نیکی کنم و رحم روشنی کنم. تشکر که بیننده ما بودین. سلامت باشین هر کجایی که هستین.